وسایل آمریکا. دو روز دیگه میلیون ها آمریکایی پای صندوق های رای میرن تا 435 نماینده مجلس و 35 سناتور رو به کنگره بفرستند. در بعضی ایالت ها رقابت ها برای مقام فرمانداری هم در جریانه. بهمن کرباسی برای پوشش خبری این انتخابات به ایالت تگزاس رفته و از یکی از پر سر و صدا ترین و پر هزینه ترین رقابت های انتخاباتی گزارش تهیه کرد. فستیوال خیابانی آمریکایی های مکزیکی تبار در یکی از محله های شهر هیوستون تگزاس، فرصتی برای تفریح و استراحت آخر هفته. کمتر از 72 ساعت تا روز انتخابات، اما رقابت سیاسی مهم در جریان در ایالتشان از ذهنها دور نیست. من سناتور تد کروز کاندیدای جمهوری خواه رو ترجیح میدم. کارش تو این سالا از نزدیک دیدم، خوب بوده. از عملکرد ترامپ هم کم و بیش راضیم. جا برای بهتر شدن داره البته، ولی در کل راضیم. ما آمریکایی های مکزیکی تبار مثل یک ابرقدرت خفته بودیم این سالها، چون خیلی همون رأی نمیدادیم. اما اگر بیدار بشیم، و من امیدوارم که این ترامپ دیوانه سبب شده باشه که این بار بیدار شیم و همه رأی بدیم، قطعا پیروز خواهیم شد. پیروزی که خانم مخالف ترامپ از آن صحبت می کند به موفقیت کاندیدای حزب دموکرات بستگی دارد. اسم او بتا اوروک همکنون نماینده مجلس است و تلاش می کند سناتور بشود، آن هم با شکست دادن یک سناتور صاحب نام، تد کروز. معمولا رقابت‌های انتخاباتی اینجا در ایالت تگزاس توجه ملی چندانی رو به خودش جلب نمی‌کنه، چون اکثریت شهروندان محافظه‌کار هستند و به جمهوری خواهان رأی میدن. این بار اما کاندیدای دموکرات که به اسم اولش معروفه، آقای بتو، تاکید داره که میتونه تاریخ ساز بشه. گویا اینکه رقیب جمهوری خواهش همچنان 4-5% در نظرسنجی‌ها از او جلوتر هست. اگر واقعا چنین بشه، با امید به بسیاری از این رای دهندگانی که برای اولین بار پای صندوق‌های رای میرن، جوانان و مهاجرانی که اخیراً شهروند آمریکا شدن، اون وقت یک زلزله سیاسی در آمریکا خواهد. زلزله سیاسی چون کمتر ناظری انتظار دارد مردم ایالتی که 30 سال است یک دموکرات به مجلس سنا نفرستادند رفتار سیاسیشان را تغییر دهند. اما چند آمریکایی ایرانی تبار طرفدار آقای بتو در یکی از گردهمایی‌های انتخاباتی او میگویند کار نشد ندارد. راستش بخوای، من خودم این اولین باریه که یه گردهمایی سیاسی میام، به خاطر اینکه فکر میکنم آقای بتو که برای کاندیدای دموکرات سنا هستن شانس خیلی زیادی دارن که بتونن ببرن، به خاطر اینکه در 30-40 سال اخیر تو تگزاس همچین چیزی نبوده و من میبینم که خیلی از ایرانیایی که من دور و بر خودم میبینم انگیزه دارن و خوشحالن که همچین چیزی ما توی تگزاس داریم و این منو خیلی امیدوار میکنه. آقای بتو دو سه تا مشخصات داره. یکی این که کمپینش انتخابیش از شرکت‌های بزرگ امریکایی پول نگرفته. یکی هم این که به خاطر مخالفتش با ترامپ و اینکه ترامپ مخالفه با تمام مهاجرایی که اینجا ریسیست هستش و بتو بر علیه ترامپ، بر علیه تمام این کارهای ترامپ میخواد مبارزه بکنه. در مقابل نگاه ایرانیانی که از سناتور تد کروز رقیب جمهوری خواه آقای بتو حمایت می کنند کمتر متوجه دعواهای داخلی آمریکاست. آریا صالحی یکی از آنهاست که در دفتر حزب جمهوری خواه در شهر دالاس تگزاس فعال است. او می گوید رأیش را به کاندیداهایی می دهد که با فشارها و تحریمهای آقای ترامپ موافق باشند. ممکن اکثر ایرانی ها به خاطر مسائل داخلی آمریکا به دموکرات‌ها رأی بدهند، ولی برای من اولویت سیاست‌های خارجی ایالات متحده آمریکا است و من مطمئنم که حزب جمهوری‌خواه در این زمینه بیشتر با ریاست جمهوری آمریکا نزدیک‌تره و برای تغییر رژیم در آینده ایران من به حزب جمهوری‌خواه رأی می‌دهم. تشخیص آقای صالحی در مورد اختلاف بین دو نامزد بر سر سیاست خارجی آمریکا در برابر ایران درست است. آقای بتو برخلاف آقای کروز هم از برجام حمایت می کند، هم به من گفت با وضع دوباره تحریم ها مخالف است. من نگرانم که ما به مردم ایران فشار می آوریم بدون اینکه هیچ امتیازی برای آمریکا از دولت ایران بگیریم.
این سیاست تحریم اشتباه است. ما باید به صورت فراجناحی در تعامل با دولت ترامپ اگر ممکن است و اگر نیست مستقل از ترامپ مسیر این سیاست را عوض کنیم. تفاوت گسترده دیدگاه دو کاندیدای مجلس سنا و فضای دو قطبی پیشبینی قطعی نتایج رأی اهالی تگزاس با وجود دست بالای جمهوری خواهان را سخت‌تر از انتخابات‌های پیشین این ایالت در دهه‌های اخیر کرده است. بهترین جایگزین برای حدس و گمان انتخاباتی تا اعلام ترکیب آرا دست کم برای این تگزاسی‌ها رقص و آواز و پاسداشت زبان و فرهنگ مادری. بهمن کلبسی، بی بی سی، ایالت تگزاس. به پایان این 60 دقیقه می‌رسیم. ممنونم از همراهی شما. شب و روز بر شما خوش.